سلام، وقتتون بخیر. خسته نباشید. مجید برکاتی هستم از خانه میکروتیک ایران. قصد دارم تو این فیلم آموزشی نحوه راه اندازی سرور وایلدگارد روی تجهیزات میکروتیک به همراه IP ورژن 6 رو به شما یاد بدم. علاوه بر اون میخوایم نحوه کانفیگ کلاینت ها چه به صورت فایل چه به صورت QR کد رو با هم دیگه کار کنیم. برای شروع کار من نیاز به یک روتر به عنوان سرور وایلدگارد دارم که داخل کشور فرانسه انتخاب کردم و تو مرحله اول یک روتر داخل کشور ایران میخوام بین روترهای ایران و فرانسه خودم وایلدگارد رو برقرار کنم و ترافیک رو از سمت روتر ایران به سمت روتر فرانسه ارسال کنم. آموزشی که الان داریم اولش بر پایه IP ورژن 4 انجام میدم. خب میدونیم کل پروتکل های VPNی از داخل به بیرون بسته است، یعنی ارتباطی وجود نداره. روی IP ورژن 4 تست میکنیم، به احتمال زیاد به مشکل برمیخوریم، بعد شیفت پیدا میکنیم روی IP ورژن 6 تا بتونیم جواب درستی رو بگیریم. بعد از کانفیگ بین دوتا روتر یا ارتباطات سایت تو سایت به واسطه وایلدگارد میایم چی کار میکنیم؟ از کلاینت تو سایت هم استفاده میکنیم. روی سیستم ویندوز هم نرم افزار وایلدگارد رو نصب میکنم به عنوان کلاینت و ارتباط برقرار میکنم با روتر میکروتیکم. خب روتر فرانسه هم باید IP ورژن 6 داشته باشه که اینجا من یه دونه IP ورژن 6 براش اختصاص دادم. نحوه اختصاص دادن IP ورژن 6 به روتر میکروتیک رو توی آموزش‌های یوتیوب براتون گذاشتم. کانال خانه میکروتیک میتونید دنبال کنید. نکته‌ای که اینجا داره، روتر من IP پابلیک ورژن 4 داره و به واسطه تانل 624 که من با سایت تانل بروکر زدم تونستم IP ورژن 6 رو دریافت کنم. روتر ایرانم که جلوتر میبینیم IP پابلیک نداره، یعنی آدرس پابلیکی روش نیست، ولی من برای این روتر هم تونستم یک آدرس پابلیکی دریافت کنم. نحوه دریافت آدرس IP پابلیک ورژن 6 روی روترهایی که IP پابلیک ورژن 4 ندارن رو ما توی کورس MTC IPv6E رو به شما آموزش دادیم. یعنی توی دوره مهندسی IP ورژن 6 که داخل سایت خانه میکروتیک وجود داره، شما میتونید نحوه تنظیمات حرفه‌ای IP ورژن 6 داخل میکروتیک رو راه اندازی کنید. جلوتر میبینید که کلاینت من هم IP ورژن 6 داره، یعنی اگه من اینجا یه ماه IP بزنم، IP که به من یاد داره میده IP ورژن 6ه. این IP ورژن 6ی که سیستم کامپیوتری من دریافت کرده عملاً داره از روتری IP رو دریافت میکنه که خودش IP پابلیک ورژن 4 نداره و به واسطه تانل 624 IP ورژن 6 رو دریافت نکرده. پس روش هایی هست که ما توی کورس مهندسی IP ورژن 6 به شما آموزش میدیم. خب بریم ادامه. من داخل روتر فرانسه هم یه IP ورژن 6 دریافت کردم. حالا میخوام وایلدگارد رو راه اندازی کنم. میام توی منوی وایلدگارد، تو تب وایلدگارد یک اینترفیس وایلدگارد ایجاد میکنم، اد میکنم. یک نام از من میخواد. اپلای که کنم پابلیک کی و پرایوت کی رو به من میده. خب من این پابلیک رو نیاز دارم که توی روتر مقابل اضافهش کنم. میام وارد روتر ایران میشم. دوتا روتر رو میذارم کنار هم، روتر وایلدگارد سمت روتر ایران، اپلای میکنم. میام تو به قسمت پیر، برای پیر پابلیکی روتر ایران رو تو پیر روتر فرانسه اضافه میکنم و برعکس پابلیکی روتر فرانسه رو تو قسمت پیر روتر ایران اضافه میکنم. من اگه اینجا اپلای کنم اوکی کنم، تنها اروری که تو قسمت پیر میگیره، خب با این وایلدگارد دیگه کاری ندارم، پنجرهشو میبندم، با گزینه پیر کار دارم.
وقتی من اینجا اپلای کنم ارور میده که آقا الود ادرس رو برای من وارد کن، یعنی چه آدرس های آی پی مجاز هستن با شما ارتباط برقرار کنن. من 4 تا 0 رو میزنم، همه رنج ها رو انتخاب میکنم. سمت روتر ایران هم همین کار رو انجام میدم. میدونیم وایرگارد روی پروتکل UDP کار میکنه. به صورت پیش‌فرض پروتکل UDP که روی میکروتیک ست شده برای پروتکل وایرگارد پورت 13231. ما با پورت پیش‌فرض تست میگیریم رو IP ورژن 4، پورت ها رو تغییر میدیم ببینیم ارتباط اون برقرار میشه یا نه. در نهایت می‌بینیم سر وقت IP ورژن 6. خب تو قسمت پیر وارد میشم. نیازی سمت روتر فرانسه ندارم، من باید تنظیمات رو سمت روتر ایران انجام بدم. چرا؟ چون میخوام از روتر ایرانم به روتر فرانسه ارتباط برقرار کنم. میگه خب اند پوینت تو وارد کن، یعنی به کدوم نقطه قرار ارتباط برقرار کنیم. من آدرس آی پی پابلیک ورژن 4 روتر فرانسه رو وارد میکنم. اند پوینت پورتم میذارم 13231. کدوم پورت؟ همون پورتی که به صورت پیش‌فرض اینجا قرار داره. اپلای میکنم، اوکی میکنم، اینجا هم اوکی میکنم. بعد از اینکه این کار رو انجام دادیم وارد آی پی آدرس میشم. یه آدرس آی پی توی ورژن 4 برای به صورت پرایویت تانل یا اینترفیس وایرگارد هم انتخاب میکنم. به فرض مثال 211/24 به سمت وایرگارد فرانسه. اینجا هم 212/24 به سمت وایرگارد روتر تهران. خب بیام تست کنم ببینم ارتباط اون برقرار شده یا نه. اگه اینجا سند و ریسیوی برای من بزنه من اینجا متوجه میشم که یک ارتباطی بین اینها برقرار شده. تولز پینگ 211 رو از سمت روتر تهران پینگ میگیرم. خب قاعدتا پینگ نداریم، همون مشکلی که باش برمیخوریم، ارتباط وایرگارد یا پروتکل های VPN روی آی پی ورژن 4 خب مشکل دارن. من حتی میتونم بیام پورت رو تغییر بدم. به فرض مثال پورت رو بذارم 1234. اینور هم تو قسمت پیر سمت تهران پورت 1234 انتخاب میکنم. میخوام ببینم ارتباط پینگم برمیگرده. با تغییر پورت هم این اتفاق برای من نمیفته. یک بار وایرگارد اینترفیس وایرگارد فرانسه و ایران رو هم فعال و غیر فعال میکنم که مطمئن بشم روی پورت جدید ارتباطم داره کار میکنه. ولی در نهایت میبینیم که بسته ها به درستی ارسال دریافت نمیشن. خب بیام از آی پی ورژن 6 استفاده کنیم. آی پی ورژن 6 سمت روتر فرانسه من قرار نیست کاری انجام بدم، فقط تنظیمات پابلیکی رو وارد کردم با الود ادرس. باید بیام سمت روتر تهران بگم شما درخواستایی که ارسال میکنی به سمت همسایه خودت به جای که با این آی پی ارسال کنی با آی پی ورژن 6 این کار رو انجام بده. خب نیاز دارم اول آی پی ورژن 6 فرانسه رو داشته باشم. بیام تو روتر تهران تست بگیرم ببینم این آی پی ورژن 6 رو میتونم ببینم که بخوام باهاش ارتباط برقرار کنم. میگم بله، اکو ریپلای دارم و ارتباط روتر تهران من و روتر فرانسه من از طریق آی پی ورژن 6 برقراره. چرا برقراره؟ چون روتر تهران من هم دارای آی پی ورژن 6 هست. خب میام آی پی ورژن 6 رو اینجا وارد میکنم، پیست میکنم، ثبت میکنم ارتباطش شکل بگیره. خب داره ترافیک میندازه، یعنی داره یه اتفاقاتی میفته. تولز پینگ 192.168.21 ارتباطم برقرار شد، یعنی تانل وایرگارد من برقرار شد با تغییر یک آدرس آی پی ورژن 4 به ورژن 6. نکته هایی که داره: یک، روتر فرانسه تون باید حتما یا روتر مقابلتون باید آدرس آی پی ورژن 6 داشته باشه.
این ورم به همین شکل، یعنی روتر کلاینت شما یا اون روتری که قراره به اون سرور وایلدکارد متصل بشه هم باید آی پی ورژن 6 پابلیک رو داشته باشه. حالا به راحتی میتونم پورت هم حتی تغییر بدم. الان رو پورت 1 2 3 4 22 22 این ورم به همین شکل 22 22. یه بار قطع وصل، مجددا اینم قطع و وصل. تست میکنم ببینم ارتباطم برقراره. میبینم بله، روی پورت جدید 22 22 هم ارتباط من برقرار شد. خب این از چی؟ این از ارتباط بین سرور و سرور، یعنی سایت تو سایت دو تا میکروتیک روی بستر وایلدکارد و آی پی ورژن 6. در ادامه مفاهیم مربوط به کلاینت تو سایت یا دستگاه ویندوز هم با روتر میکروتیک رو با هم دیگه کار میکنیم. خب برای ارتباط کلاینت تو سایت من نیاز به سرور وایلدکارد هم دارم، یک کلاینت هم با نرم افزار وایلدکاردی که نصب کردم میخوام ارتباط بین دو تا نقطه رو برقرار کنم. خب اول کلا میام پاک میکنم، از اول کانفیگ ها رو انجام بدیم. سرور فرانسمه، آی پی ورژن 6 داره، میخوام ارتباطم روی بستر آی پی ورژن 6 برقرار بشه. پس نیاز سیستم کامپیوتر من یا اون سیستمی که قراره از طریق اون ارتباط برقرار کنم با سرور میکروتیک بتونه این آی پی ورژن 6 رو ببینه. همونطور که گفتم سیستم کامپیوتری من آی پی ورژن 6 رو داره یا آدرس آی پی ورژن 6 پابلیک. بیام تست کنم ببینم از روی سیستمم میتونم آی پی پابلیک روتر فرانسه اون پینگ بگیرم روی ورژن 6. میبینم بله، ارتباط ورژن 6 هم برقراره. حتی میتونم از طریق آی پی ورژن 6 روترم رو باز کنم. به عنوان مثال برای نمونه ما میتونیم کار رو انجام بدیم. یکی از روش‌های اتصال به روتر از طریق آی پی ورژن 6. خب الان میبینیم سیشنی که برقرار شده از طریق آدرس آی پی ورژن 6. یعنی ارتباط سیستم کامپیوتر من روی آی پی ورژن 6 با روترم برقراره. میخوایم بریم تنظیمات انجام بدیم. مجددا وارد منوی وایلدکارد میشم، یک اینترفیس وایلدکارد میسازم. حالا پورتش رو به دلخواه تغییر میدم 8899. اپلای میکنم، یه پابلیک کی به من بده. من نیاز دارم این پابلیک کی رو روی نرم افزار وایلدکارد ویندوزم داشته باشم. میکروتیک تو نسخه جدید کار رو برای ما راحت کرده. یعنی اگه تو قسمت پیرز وارد بشیم اینجا میبینیم یک سری گزینه ها برای من اضافه کرده. این گزینه ها همون کانفیگ یا تنظیمات سمت کلاینته. قبلترها اگه ما میخواستیم اینجا فایلی رو کانفیگ کنیم همه محتویات رو باید میرفتم از یه جای کپی پیست میکردم اینجا وارد میکردم. میکروتیک تو نسخه جدید علاوه بر این که اینجا داره کانفیگ های منو تکمیل میکنه و به من نمایش میده، میتونم QR کدم از خود میکروتیک داشته باشم برای برقرار ارتباط راحت. یک سری اپلیکیشن هایی که وایلدکارد رو پشتیبانی میکنن به واسطه اسکن QR کد میتونن کانفیگ ها رو دریافت کنن. خب من اول نیاز دارم سمت کلاینتم یه دونه تانل وایلدکارد اضافه کنم. یک اسم بهش میدم. نیاز به پابلیک کیش دارم. پابلیک کیش رو کپی میکنم و تو قسمت پابلیک کی پیرز میکروتیک قرار میدم. این گزینه هم اضافه شده به عنوان پرایوت کی. میگه پرایوت کی اگه سمت کلاینتت وجود داره به من بده که این تنظیماتی که میخوام کامل کنم تنظیمات درستی باشه. پس من پرایوت کی کلاینت هم تو قسمت پرایوت کی کپی میکنم، اینو سیو میکنم داشته باشم، ادیتش میکنم که بقیه موارد و تنظیماتی که میکروتیک به من میده رو توی این باکس وارد کنم. خب بحث پابلیک کی رو وارد کردیم، پرایوت کی رو وارد کردیم. الود ادرس میخواد، میگه آدرس چه کسایی بتونن به شما متصل بشن. میگم همه رنج ها بتونن به من درخواست بدن. میرسیم سمت تنظیمات کلاینت که یک تنظیمات کاملی به همراه QR کد در اختیار من قرار بده.
تو قسمت کلاینت آدرس میگه اون کاربری که از طریق نرم افزار وایرگارد میخواد به شما متصل بشه، بعد از اتصال چه آدرس آی پی میخواد دریافت کنه. خب آدرس آی پی که ما روی اینترفیس وایرگاردمون میذاریم مثل سناریو قبل رنج 21 بوده. همینو من میخوام انتخاب کنم. میگم تو رنج 21 به این کاربرم یه آدرس آی پی بده. میذارم 21/3/24. 21 دو روتر ایرانم بود، 21/3 رو نرم افزار وایرگارد ویندوز گذاشتم. چه DNS هایی قراره کاربرها یاد بگیرن یا اون کلاینت یاد بگیره؟ میگم 4.1 4.8. میگه آدرس آی پی ورژن 6 که برای من توی این سناریو مهمه، میگه اینجا وارد کن آدرس پابلیک رو. پس میام توی آی پی آدرس پابلیک رو کپی میکنم. نکته مهمش حتما آدرس آی پی ورژن 6 باید داخل براکت قرار بگیره. در غیر این صورت سیستم عامل ویندوز متوجه نمیشه این آدرس آی پی پابلیک ورژن 6. اپلای میکنم. یه سری کانفیگ اینجا برای من آماده میکنه. من عیناً این کانفیگ ها رو باید کپی کنم تو قسمت نرم افزار وایرگارد ویندوزم پیستش کنم. خب اینجا قابلیت کپی رو به من نمیده. چجوری میتونم هم QR کد و هم تنظیمات رو داشته باشم؟ میام سراغ ترمینال. خب وارد منوی اینترفیس میشیم، وایرگارد، بعد میریم تو قسمت پیرز، تب بزنم دستورات رو به من نشون میده. اینجا یه دستور دارم به اسم شو کلاینت کانفیگ، یعنی کلاینت کانفیگ ها رو برای من نمایش بده. پس دستور شو کلاینت کانفیگ رو میزنم، میگه کدوم یکی از پیرها. خب من یه پیر دارم با نامبر 0، اینتر میکنم. چی به من نشون میده؟ اگه اینو زوم آوت کنیم هم QR کد رو به صورت کلی به من نشون میده، هم تنظیماتی که من داخل اون باکس داشتم. عیناً تنظیمات رو کپی میکنم، وارد نرم افزار وایرگارد ویندوزم میشم، تو این باکس قرارش میده. اوکی میکنم، یعنی سیوش میکنم. حالا اکتیوش کنیم ببینیم برای ما ارتباطمون شکل میگیره یا نه. اکتیو میکنم. خب میبینم ترافیک سند و ریسیو داره انجام میشه. قبلا مای آی پی گرفته بودم، آدرس آی پیم اینه. مجددا اینو ریفرش کنم، آی پی که به من نشون میده آی پی پابلیک فرانسه. پس من به واسطه، یعنی ترافیک ها رد و بدل میشه از سمت کلاینت ویندوزم به سمت روتر فرانسه. خب ما به واسطه آی پی ورژن 6، یعنی روی بستر آی پی ورژن 6 تونستیم ارتباطات رو شکل بگیریم. پیشنهاد من به شما اینه که حتما دوره آی پی ورژن 6 میکروتیک رو یاد بگیرید، چه برای ارتباطاتی که الان داریم، چه بعد از مهاجرت از آی پی ورژن 4 به ورژن 6 میتونیم راحت‌تر شبکه‌مون رو مدیریت کنیم. امیدوارم آموزش خوبی بوده باشه. موفق و پیروز باشید.